برای تعجیل در ظهور امام اصغر علیه السلام صلوات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. تمام حاجتها را مد نظر اشته و بالخصوص کلانترین خواسته از موز خداوند عالم ظهور امام اصغر علیه السلام است. مد نظر میلیم انشاءالله دعای امام زمان علیه السلام را میخوانیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبدالله الحسین علیه السلام، دیگر در روزی اول محرم رسیدی. دیگر بار دیگر ماه محرم، ماه عزای حسینی آغاز شده. ماهی است که انسانیت در اوج از خود میرسه. ماهی است که انسانیت در کمال از خود میرسه. ماهی است که از جانب خداوند عالم یک عجیب عشقبازی در میدان کربلا توسط امام حسین علیه السلام مشنه که کمال عرفان الهی را قد از حماسی خون امام حسین علیه السلام نشان میده و کمال عشقبازی را نسبت به خداوند عالم امام حسین و یاران حسین نشان میده. اگرچه در حقیقت کل واقعی کربلا یک روز است، کمتر از یک روز است، نیم روز است، اما تا عصر عاشورا، تا ظهر عاشورا، تا عصر عاشورا، تا شام غریبا در حقیقت برای تمام انسانیت یک درسگاه است، یک عظیم یونیورسیتی است که انسان امی حقیقت از خود را بشناسه و حقیقت از خود را شناخته و بر اساس ازی زندگی کنه و الا زندگی خود تیر شدنی است و مومن گرنی گاهی ازی امام بارگاه اعلان مشه، گاهی ازو امام بارگاه اعلان مشه، گاهی پیر موره، گاهی جوان موره، گاهی زن موره، گاهی مرد موره، گاهی ریزه موره، گاهی کلان موره اعلان مشنه انا لله و انا الیه راجعون.
یعنی تمام داستان زندگی ازی چی است؟ خلاصش انا لله و انا الیه راجعون است. از طرف خدا آماده بود، واپس به سوی خدا رفت. اما انسان هنرمند، انسانی که واقعا است یعنی لایق گفتن انسانیت است، او چند روز در اینجا هنرمندی مونه. چی رنگ هنرمندی مونه؟ ای تمام کارای زو برای خداوند عالم است. یعنی وقتی که آدم انسان یک کار خورا برای خداوند عالم انجام بده، ولو کار از نظر زمانی کم باشه، ولو کار از نظر ظرفیت کم باشه، اما اینقدر خداوند عالم خوشی مایه، اینقدر خداوند عالم خوشی مایه که را بڑا چڑا که پیش مونه، جزء شاعر از خود قرار میده. قرار شده اموتر کی بین دو نماز گفتی، یعنی درباره مکه و مدینه انشاءالله سخن مگید دزیدا شو و در ضمن کوشش میرمونی که احکام حج رم خلاصه و تمام کی یک آدم انشاءالله تمامی جمع ازبور انشاءالله حج نصیب شونه. وقتی که حج بورین خلاصه یک معرفتی، یک اطلاعی داشته باشی کجا موری، برای چی موری، وقتی که آپس مایی چی رنگ استی، چی رنگ احکامات را انجام بدی، وقتی که آجی شدی یعنی چی یک نو زندگی تو را ملاو مشنه. ای تمام گبار انشاءالله دزیداش و خدمت شما عرض منی. بعض اوقات اینی که با گفتنی بودم، بعضیا مایا چیکار مونه، بعضیا مایا خلاصه یعنی یک ادای انجام میده، یعنی نسبت به پروردگار عالم یک عشق را اظهار عشق مونه. خداوند عالم منگرنه، خداوند عالم خوش مایه، ایره جزء سنتی از خود خون، ایره جزء شعائری از خود خون قرار میده. شما تو کنین صفا و مروه چی است؟ صفا و مروه در حقیقت جناب هاجر مادر اسماعیل رفته برای اسماعیل آو پیدا کنه، یعنی از صفا تا مروه رفته، از کوی مروه تا صفا آماده، یعنی جناب هاجر قد کدام نیت، قد کدام اخلاص خلاصه در اینجی ڈبل کده، مثلا مطابق گفته اسمو ای طرف ڈبل کده او طرف ڈبل کده که خداوند عالم خلاصه ای سعی ازیره، ای کوشش ازیره، ای ڈبل ازیره، ای دنبال آب رفتن ازیره، ای قدر خوشی آماده، ای قدر خوشی آماده که من قرآن صدا داده که این الصفا والمروه من شعائر الله. صفا و مروه از شعائر خداوند عالم است. هر کسی که حج برش واجب مشنه باید که امو که جای را تکنه و امو قس مقامی که جناب هاجر که را رفته عبایت را بوره. شما تو کنین ده حسب ظاهر اگر مو تو کنی خب ای چی است؟ یک دنه مادر برای بچه خو آو میخواستک، ای طرف دویدک او طرف دویدک، آخر که آوام پیدا نتستک، نه آو پیدا میتنه، نه یگو کاری بچه خو میتنه، اما خدا میدانه که قد کدام اخلاص، قد کدام نیت خالص که است جناب هاجر ای کار را انجام داده. خدا ای قدر خوشی آماده خلاصه از زیر پای فرزند چی، از زیر پای مثلا که نوزاد چی آو را جاری مونه که تا امروزی آو در نام آب زمزم است، تا امروز در نام آب شفا است که مو شما را نصیب مشنه. پس یعنی غرض ازی دیشبم اشاره کردم، غرض ازی جمع شدوی اسمو، غرض ازی مجالس و غرض ازی بیان چی است؟ مو قرینه زندگی رو بفهمی، دنگ زندگی رو بفهمی، بایی که است مثلا چی رنگ زندگی کنی و چی رنگ هنرنمایی کنی. خب مثلا امیم دفعه که ده حج بودی مختلف سوالا مشودن، مختلف حاجیا سوال مکدن، ای چی است؟ مثلا دودن احرام بو پش، هیچ چیز نپش. مثلا که دیدین شما عام تایم که انسانا وقتی که من علاقه خواسته، وقتی مطابق استیتس خو زندگی مونه برای کار خواسته، در مختلف جایا که از خود یک استیتس داره، موبایل خاص داره، گڑی خاص داره، کالای خاص داره، بوتی خاص داره، هر رنگ مختلف انداز است هزار کس. اما خدا مگه وقتی که ده حج باین باید تمامی شما که هر رنگ که ما خواستم اونمو ترباین. اینجا در حقیقت چی مونه؟ خدا میخواه ناز کنه قد بنده خون، خدا میخواه نخری خور نشان بده،
اگر در عام زبان مو بیتنی سمجھاو کنی یعنی خدا میخواه بندگان چی آماده خدایا عزیز زندگی ما تیر شدم خدایا مو ده استطاعت رسیدی خدایا ما رای حج را انتخاب کدم حال خدا مگه میخوایی که ایسا بندگی از ما هست نصیب تو شونه میخوایی از مو از تو که ایسا فول فرینک باشی فول دوستی شونه فول فرینک یعنی ده چی مانا یک روز حضرت موسی علیه السلام تیر مشنه یک دنه چوپان است یک دنه چوپان است که بزار ورده ده دشت و خود چی هیچ سواد نداره هیچ علم نداره از هیچ چیز خبر نداره تنها طریقه عبادت چی است اونجا مثلا گوسفندار علاقه ده خود چی بر یک غندیش اشته و ده اونجا قد خود رو قد خدا گپ میزنه حضرت موسی از کنار تیر مشنه ای خدا را چی مگه ای خدا کش کی دگیر ما بودی تو چی قدر مهربانی ما مویای تو را شاهنه مکدم خود ما مویای تو را کیست دم گوڑا مکدم ده انداز از خود گفته رایی است حضرت موسی رو زهر میده مایا مگه یاری چی اندازی گپ زد دوسته قد خدا گپ میزنی کم صحیح گپ بزن فوراً پیغام مایا یا موسی کار نگر ای درو که است دمو اوج اخلاق سی از خود خون امی قصد که ظرف داره مطابق ظرف از خود خون یک رابطه قد خداوند عالم برقرار کده خب عالم که است ایر چی مگه فرینک بودن قد خداوند عالم نزدیک بودن قد خداوند عالم لہذا مومنی روایت داره که ضعیفترین آدم کی است مگه ضعیفترین او آدمایی است که یعنی توفیق دعا کدو نداره توفیق زیر نداره که خدایا مرا عطا کو مثلا جوانا است در عروسی رسیده دل چی زن میخواه نه ای کبابی خو گفتن بیتن بابا برو خدا رو خوبو کی خدایا میخوایم عرصی مشونه خدایا میخوایم روزگار مرا بیدی طبق بعضی روایات که حضرت موسی علیه السلام را مگه حتی نمگی دیگ خور از ما بخوای حتی بندی بوٹ خور از ما بخوای یعنی این قدر گسته آدم گسته یعنی هدف از کارا چی است مانوس شدن قد خداوند عالم خب حالی وقتی که انسان طرف حج موره خداوند عالم انشاءالله بیان 25 چیز مگه برشم حرام است دروغ نگین ریاکاری نکنین فخر فروشی نکنین خلاصه گسته یعنی احساس برتری جویی نکنین که ما عذرایم تو فلان هستیم ما سیداباتیم تو مریاباتیه ای مریاباتیه او بروریه یعنی این چیز درون شما نباشه اگر هر وقت اینزی 25 چیز یا گودنش را انجام دادین شما چی است برایشون کفاره است یا جرمانه هستین یا شطور جرمانه این یا گوسفند جرمانه این یا باید استغفار کنین یا باید روزه بیلین مختلف چیزا این جرمانهش طرف خداوند عالم است خدا مگه تو آماده اعلان کده که ما مورم شعائر الهی را انجام میدم ما مورم حج را انجام میدم یعنی در عوض خداوند عالم کسی که مور حج مونه من روایات چی مگه وقتی که من روایاتی اسمو است یک دنه حاجی مور حج مونه اعمال حج را که انجام دادک وقتی که منا و مشعر و عرفات رفتن وقتی که طواف و سعی صفا و مروه را انجام دادن وقتی که خلاصه حلق کردن وقتی قربانی کردن اینا چی کار شدن مگه این قدر پاک شده مثل ازی که تازه متولد شده دیدی بعضی ها که است شرم شمایه مگه دیت آف برت تو که است الان که از زمان قید اعظم است هر دفعه پرسان منی مگه 22 ساله هستم هر دفعه پرسان منی 5 سال شد 6 سال شد یعنی بعضی ها یعنی نمیخواه او کل عمر خور بگه اما یک جای دیگه که آدم را یک باری دیگر عمر ملاو مشنا خانه خدا است یعنی زیارت حج بیت الله است وقتی که حاجی این تمام اعمال را واپس انجام میده وقتی که واپس مایه یعنی تازه در دنیا آماده دیگه تمام پس پوشتی تمام دیلیت شده تمام زیرو شده اما بشرطها و شروطها ای که 25 چیز را منی مثلا این چواری 40 روزه که قرار بود شما مثلا برای از خود خون ایره تمرین کنین ایره جزء اخلاق از خود تیار کنین بشرطها و شروطها دزی معنی است که دوباره ایره انجام ندیم دوباره کسه نشونه امو خرک امو درک دیدی براویا چی مگه انداڑ برک امو خرک امو درک ای اوته مشنه که آدم دغم ازو نشونه یعنی هیچ توجه نداشته باشه فقط دنبال کسب عنوان حاجی باشه
خب وقتی که یک دنه حاجی موره از آداب چی است؟ اول خدا مگه یعنی تو یک رنگه بیا در طوافی، مثلا طوافی که گفتم، صفا و مروه که گفتم، تو یک رنگه باید وارد چونی دزی عرفات و مشعر و مینا یک رنگه باید وارد چونی که درون یسو هیچ خودخواهی نباشه. یک از چیزایی که من آدم خودخواهی میره چی است؟ لباس ظاهری است. مثلا یک آدم فرض کو کم که قیمت کالا بشه، یک رنگه خود آدم خود سوچ کنه، دیگران را سوچ نکنه. مثلا ما اگر فرض کو بعض اوقات کالای ارزان بشی، دیگر رنگ مو احساس داره، دیگر رنگ فیلینگ داره. کم کالای گرانتر از زو کده گرانتر هر چی کی استاندارد شونه و هر چی کی گرانبای مثلا باشه، امو قدر خوی انسان اگر تربیت شده نباشه، خوی خلق انسان که فرق مونه. یعنی در انداز دیگر بگم بعضی انسانا را هر چقدر فیسیلیتی زیاد بدی اونمو قدر او فرعون تیار مشنه. هر چقدر امکانات زیاد بدی بجای که شکر پروردگار عالم را انجام بده او کسی چی تیار مشنه. در مقابل خدا بعض اوقات از خدا سوال مونه، خدایا اینا رو خود تمام خود ما مهنت کردم، تو مرا چی دادی؟ پس یک از چیزایی که مگه کسی او در پیشم نباشه، لباسشم نباشه، فقط دو رنگه چی باشه؟ کپڑا باشه. یکشی در کمر خوب سکین در عنوان لونگ که منیش یک قطره ذره برابرم کسی کوک نباشه، سلائی نباشه، نه هیچ چیز که بنیان و غیره هیچ چیز که پوشیده نمیتنی. و یکی دیگرم برای بازوی خوب انداخت، بیا در میدان، بیا مرد شو، اینا لقد خدا کسی عشق بازی کنو. بعضم خداوند الله مگه خب ایرمو بسامونی احرام کی بسامونی، بعض اوقات بازی مگه خب چی مشود خدا مگفت کسی سرخ کدو نکو. این خود بهترین هیر استایل ما دارم. وقتی که مردم مرا منگر نقدزی مویای خو یک در فوتو رو من فیسبوک میلم، هزاران نفر لایک مونه. ما اگر کدو کنم دیگه یروی خوره جای نشان میدم، ایسری کدوی خور نه در کامرا نشان میدم، نه پیش مایم. یعنی چی مشنه؟ یعنی در حقیقت کسه اینجا بازم درون انسان یک قسم غرور ممنه، یک قسم تکبر ممنه، یک قسم دکاوا ممنه. خدا مگه تو در ملاقاتی از ما امده باید درون تو حس دکاوا نباشه. یعنی این موی باعث مشنه که تو دکاوا کنی، موی باعث مشنه که تو اظهار وجود کنی. خدا مگه ما میخوایم تو این موی رم کسه کدو کنی. بعضی آجیامو گفتم زیک سرخ کدو کدوم این زلیل معلوم بیدم. خب آدم باید زلیل معلوم بیده. در کجا زلیل معلوم بیده؟ در برابر خداوند عالم. مگر صبح و شب مو در نماز نموگی انا عبدک الضعیف الذلیل. یعنی ای کدام زلیل است؟ بهترین زلیل بودن در کجا است؟ آدم در مقابل خداوند عالم زلیل باشه. اما در مقابل طاغوت، در مقابل فرعون، یک دن مومن باید با عزت باشه. یک دن مومن باید چی باشه؟ یعنی کڑک باشه، صاف ستره. خلاصه منی چیمایشی چیم خور اندخته گه سخشی کپ بزنه. یعنی آدم ای جای زلیل نباشه، اما در مقابل خداوند عالم باید زلیل باشه. یکی مستر خوره برای خاک میلی در سجده، در حال سجده چی را اعلان مونی؟ خدایا یعنی تمام هستی از ما سری از ما است. وقتی که سر در بدن نباشه بدن ارزش نداره. و شما تو منین سر انسان بهترین اعضایی که قچ یک انسان کار خور زندگی خور انجام میده منی سر انسان است. چیم، دان، زبان، گوش، دماغ تمام منی سر است. خدایا این چیزی که با ارزش است، تمام اشیای با ارزش درونزی است، یعنی ما ایره بله خاک در محضر از تو میلم که خدایا فقط و فقط در درگاه از تو ما ذلیل و حقیر و ضعیف استم. پس یعنی یک مختصر اشاره بودک انشاءالله درباره امزی گپ میزنی و کلا میخوای یک خاکی از مکه و مدینه داشته باشی. و یک چیزی که است یعنی من روایات است باید هر مومن آرزوی حج داشته باشه. چطور هر جوان، هر مومن، هر پیر و جوان، هر زن و مرد اسمو آرزوی کربلا داره، باید که چند برابر اسی که آرزوی حج داشته باشه. خب امسال توتل که حاجیه 10 लाख بود از من پور دنیا. از من پاکستان حدود 81,000 بودک. من 81,000 حاجی
قد از آبادی کی کویته داره، مردم آزره داره، یا مردم شیعه در علمدار رود یا هزاره تاون داره، آبادی قریب 10 लाख است. چیگه؟ قریب 10 लाख آبادی است. منی 10 लाख آجی ازی مردم باید چند نباشد خیال شما؟ چند نباید باشه؟ باید 1000 دانه خوب باشه. چند دانه کاروان باید باشه؟ یک 10 دانه 20 دانه کاروان باید باشه. اما فقط و فقط یک کاروان و هم 50 نفر. خب برحال میخوایی انشاءالله دزیده شو یک خاکی از مکه و مدینه را خدمت شما عرض کنیم. سرزمینی که منشی مکه و مدینه قرار داره، قبل از اینکه سرزمین در نام سعودی عرب نیست، در نام چی است؟ در نام حجاز است یا شبه جزیره عربستان مگه. یک سرزمینی که بسیار قدمت داره، بسیار قدیمی است، سرزمینی که تاریخ انبیاء علیهم السلام در اینجا رقم خورده، سرزمینی که ائمه معصومین علیهم السلام جای ولادت چیست، سرزمینی که زادگاه خانه خدا یک از مثلا که ارزشایشی که از رکن یمانی است اما دیوار شق شده است. چرا و ارزش داره؟ یک از ارزشایشی که چند برابر شده چی است؟ یعنی تولد ولادت علی و مرتضی علیه السلام من خانه کعبه است. وقتی که خانه کعبه موری چی است؟ در حقیقت در زادگاه علی و مرتضی موری. و یکی دیگه از اهمیت کعبه چی است؟ کلیدداری، یعنی من کعبه رسم بوده از زمان حضرت ابراهیم علیه السلام که یک نفر چی بوده؟ کلیددار کعبه بوده. مثلا اجداد رسول الله خلاصه عبدالمطلب و ازو بال که است عبد مناف موری خلاصه که است تابال، اکثر اینا چی بودن؟ یعنی کلانی از منطقه هم بوده. چابی کعبه که است، کلید کعبه خانه خدا در دست اینا بودن. اما یکی از ارزش ها چی است؟ کلیددار واقعی کعبه امروز کی است؟ امام زمان علیه السلام است. کسی که واقعا یعنی به شدت حاجیایی که رفتن بزرگای اسمو که حج کردن، یک از چیزایی که به شدت کسه انسان را محسوس مشنه اونجی که واقعا یعنی مثلا این مکان مقدس، این جاهای مقدس باید در دست اسکی باشه، در دست صاحب حقیقی ازی باشه، تاکه مردم را از این طواف از این صفا و مروه چیکار کنه؟ یعنی دمو صحیح گایدلاین بیده که دمو صحیح لاین اینا باید. حالی متوخ منی مثلا من مدینه خب رسول خدا فقط رو بروی زیرش باز است، یک دیوار است باز گریل است، از دور تو انزی والا کو ٹاٹا کنو خالی های کنو بس. اگر گفتی السلام علیک یا رسول الله گا فورا جواب داده مشنه بابا تو شرک منی دارو، او خو مرده رفته چرا سلام منی؟ سلام برای زنده است. خب این از مظلومیت رسول الله است. خب پس مردم چیکار کنه؟ زیارت کدو نموشنه، نماز درست نموشنه، چیکار کنه؟ بس مردم مای توخ من چتریا کی باز مشنه، سیلفی میگیره، فیلم زور واه مرحبا، جس نے شیر کیا خدا خبر جس نے نہیں کیا وہ اس طرح. یا مای کولرای او زمزم رکیبین کرنا، اونایی که بیچارگو درو جارو منا بریز اونا میله ناتی رسول الله را میله که تیرے در کے خادم ہو تیرے در پہ بلا لیا خدا خبر ناتارا. بابا تو برو از کارگر پرسان او روز تا شو مرگ خورو میخواه. قد بعضی از کارگرایش که اکثرش از من پاکستانه وقتی گپ میزنی 700 ریال دما 800 ریال است و سالها است که دمول خامده نمیتونه، پاسپورت پیسی کفیل چی هستن. خب برحال یعنی او چیزی که یک حقیقت است، یک واقعیت است، باید ای دستی اسکی باشه، دستی کسی که صاحب شی است، یعنی صاحبی از چابی است، صاحبی از کلید است که انشاءالله آرزوی اسمو، دعای اسمو، امید اسمو امی است که انشاءالله یک روز خداوند عالم خلاصه کلیددار واقعی خانه کعبه را انشاءالله یک روز خداوند عالم خلاصه بفرست رایی کنه. خب خانه مثلا کل سرزمین حجاز یا عربستان که مگن کل ازی که مساحت چی چند است؟ یعنی 3 میلیون مربع متر است که تقریبا 30 लाख مشانه، یعنی 30 लाख مربع متر است. خب چی قصد است؟ مگر 2 برابر مساحت ازی یا زمین ازی چی است؟ 2 برابر ایران است و 10 برابر فرانس است.
و 80 برابر سویزرلند است، سوئیس است. سویزرلند یعنی 80 برابر ازی که است مساحت ازی سرزمین است. سرزمینی که معروف ترین شهرشی مکه و مدینه است. گفتم مکه و مدینه خلاصه قد انبیاء علیهم السلام تاریخ انبیاء گره خوردن. از قدیم الایام منیزی سرزمین 3 قسم که است عرب ها بودن. یک عربی بایده بوده. عربی بایده ای کسانی بوده که اینا در مرور زمان قد انبیاء زمانی از خودون خو اینا ظلم کردن، اینا انبیاء را قتل کردن، اینا حرفای انبیاء را گوش نکردن، اینا برخلاف تعلیمات انبیاء عمل کردن که این قوم بکلی امروز عربی بایده وجودش نداره. اینا کسا بکلی نابود شده که طبق قرآن مجید ممکن است که اینا چی باشه؟ امی قوم عاد و ثمود از اعراب بایده باشه. یک صلوات بخوانین بر محمد و آل بیت محمد. و دویمنه گروپ از اینا که است قحطانیان هستند که از اینا امروز نسلی از اینا دمنی یمن هستند که از اینا اوس و خزرج ممنه که درباره اوس و خزرج کمابیش منی بعضی کتابامو میخواندی. خدا خبر سیوم بودی چهارم بود منی کتاب اردو یک در نظم بود درباره اوس و خزرج که صفات اوس و خزرج را بیان کرده بود. خب وقتی که این صفات را بیان مونه، این تاریخ که وقتی بیان مونه نمگه تاریخ که است خودش کلان استاد است. یعنی خیلی از کارهای اسمو در کجا موره؟ در ماضی موره و برای خیلی ها که است اینا چی مشنه؟ عبرت مشنه. خب وقتی که اینا بیان مشنه برای ازی بیان مشنه اگر امو صفاتی که منیز و مردم بود باید منیز مو نباشه، صفاتی بد اگر خوب بوده مو قبول کنی، اگر کسی باعث مزمت بود خلاف فطرت انسان بود خلاف عرف بوده او را کسی آدم باید دور کنه. خب اوس و خزرج چی رنگ بوده؟ درباره اینا زیاد چی دیاد منی اما یک لین شعر شده این مسته که مگه اینا زندگی از اینا در چی جور تیر شده بودن؟ در جهالت تیر شده بودن. مگفت کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا کبھی پانی پلانے پہ جھگڑا. یعنی اینا کسه اگر گھوڑے یک دیگه شزی پیش مشد خو گھوڑے فلانی طایفه از فلانی طایفه پیش شده یا مثلا کسه فلانی طایفه اماد از اول کسه گھوڑے زو او خورد بس کسه گاو آدم را قتل مکد. یک نفر وقتی که مکشت بس طایفه والی از اونا میماد از اونج یک نفر مکشت. بعض اوقات امی یک ریزه جنگ تا 100 سال مرفتن. اما اینا امادن قصه سیدها رمونم و عدنانیان است. ای قحطانیان بود. عدنانیان اولاد حضرت اسماعیل علیه السلام کی اونا را دجای خود چی بیان منیم. منی از اینا کسه از منی خزرج اینا آخر مسلمان مشنه. امروز شما توخ کنین یمنیا امروز بسیار مضبوط است. امروز یمن کسه در سعودی عرب تاچ است بین یمن و مثلا کسه عربستان چی فاصله است؟ یک کلان زمینی را که یک کلان ریگستان است که از اون چی خلاصه بسیار سخت است ریگستان و گرمای بسیار شدید است. شما توخ منین یک مدت است بین از دو ملک است جنگ. البته جنگ یک طرفه است. یک طرف که پیش زینا تمام تکنولوژی تمام مسائل تمام جازها و تمام که فوج دنیا قد زنا است و یک طرف یمنی های بیچاره پایلوج هستند هیچ چیز برای جنگ ندارن. اما امروز که تکنولوژی مسائل دگیر سینا آمادن. امروز وقتی که این تکنولوژی دگیر شی آماده امروز دشمن چی مگه بیا مذاکره کنی. امروز اونا مگه تو خانه ها را خراب کردی، بستی‌ها را ویران کردی، شهرها که آباد بود برباد کردی، حالی میخوای مذاکره کنی؟ حالی که تازه نفس گرفته. اما باوجود چون که حب اهل بیت در اونجا شدید است، چون که محبت امام علی علیه السلام به شدت است، لحاظا این قدر مضبوط هستند. اینا قدمزی پای لوچ خو یک طرف یک ملک مظلوم مسلمان و طرف دیگه چی است؟ تمام طاغوت و کفار که قرار بود این منطقه را بگیره که الحمدلله اونا ناکام شدن. خب میخوای قصه اینا را کنی. این عرب ها یعنی قبل از اسلام مشرکین مکه که بودن اینا سرسخت خلاف کی بودن؟ خلاف بنی هاشم،
خلاف کسانی که موحد بودن، یعنی حضرت ابو طالب، حضرت عبدالمطلب، عبد مناف و امیتر اجداد رسول الله. در مقابل از اینا کی بودن؟ ابو جهل ها بودن، ابو سفیان ها بودن، ابو لهب ها بودن که اونا که باگدور مشرکین را در دست گرفته بودن. از من مدینه، از من قبیله خزرج یک نفر است در نام اسعد بن زراره. اسعد بن زراره ایمایه وقتی که مینگرنه قد اوس جنگا زیاد است، زور زینه میرسه. یک دنه کونه اندوال داشته، کونه دوست داشته. در کجا؟ در مکه. منی مشرکین در نام ربیعه، ما اتبا بن ربیعه است. ما در پیشی ازی مگه ما بورم که از مشرکین مکه حل بگرم که اونا مرا آدم بیده، جنگجو بیده و مبایی که خلاصه قد اوس جنگ کنی. ای آدم خلاصه مایه طرفی شهر مکه مایه و او زمانم که اینا طواف مکدن. مایه پیش زی دوست خو اردویشی بندار مولا مگه قصه چی است؟ مگه قصه یعنی است که قبیله از مو ضعیف شده در مقابل اوس که صدها سال مو درو جنگ در رئی است. تو مر یک چندن جنگجو بیدی، شمشیر بیدی، خلاصه مو بوری خود از اونا جنگ کنی. بازی چی مگه اتباعی رو مگه که توخ کن ایچه مو خود مو دوچار انتشار داخلی شده. مگه چیکار شده؟ مگه شخصی از من خودی اسمو، از من عرب ها، از من قبایلی از خودی اسمو، شخصی به نام محمد صلی الله علیه و آله و سلم. مگه یک شخص پیدا شده، یک شخصی از من خود اسمو اومده. او نه لاتی اسمو را قبول داره، نامی بتای زناسته، نه مناتی اسمو را قبول داره، نه عزای اسمو را قبول داره، هیچ کدام از بتای اسمو را قبول نداره. او مگر رویشی آبا و اجدادی شما تمامشی غلط بوده. او مای خلاف کلچری اسمو گپ میزنه. او مای خلاف مثلا امی که مو یک همبستگی داره. حالا اگر پارتی بگم یگو کس خود خو مخره خلاف امزی همبستگی اسمو درو کس گپ میزنه. یعنی هیچ چیز دزمو نیشته. درو کس جوانای اسمو رو گمراه مونه، فساد انداخته من اسمو، درار انداخته من اسمو. مگه او چی کار مونه؟ چی موگه شموره؟ مگه او عجیب گواه مگه. روز کس وقتی مثلا الشیب ابی طالب گای موره برای عبادت و از اونجی که بدر شد مایه در کنار خانه خدا درون حجر اسماعیل میشنه و درون حجر اسماعیل میشنه. هر کس که موره یک دو منطقه چی میشنه و زین زوگا چینج میشنه. وگا از بعد مگه بابا الله وحده لا شریک است، الله احد واحد صمد است، خدا اسمو لم یزل است. او گا یاد میگره مو چیکار کنی قدسی جوان. بازی امی اسعد را مگه توخ کو موتور کمک نمیتنی فعلا که مورا دیسترب کده. اینی جوان از من خودون اسمو مورا دیسترب کده. اینی مو باید تمام توانایی خو برای ازی صرف کنی که جوان را از رای خود خوبال کنی. بازی اسعد بن زراره که است ایرم مگه توخ کو اصلا خانه خدایش نرو، امیم دفت توافش نکن. این زی دیگر ها که است قرار این زی خانه خو برو. او مگه نه یه خو نموش نه، ما کلانی قبیله استم، تمام مردم التماس دعا گفتم ما اگر برم اونجا تواف نکده برم مردم مرد چی بگه. خلاصه مگه خو آلی که موری تواف منی باید که ده هر دو گوشای خو پنبه بندزنی، کبای ازی آدم رو گوش نکنی. مگه ای قدر ای بشدت تاکید کد، هر چی تاکید کد مگه اونمو درون از ما تڑپ پیدا شد که یک دفعه من قد ازی جوان گپ بزنم که ای چی کسی هسته. مگه آمادم در حال تواف یک دفعه دیدم یک عجیب شخصیتی است، یک عجیب ابهتی داره و یک عجیب اندازی داره. الله اکبر. مگه ما تا دیدم گرویده ازی شدم. مگه تابالی حرف نزده. مگه دو گوشه ششته و جوانای بنی هاشم هم درو پیرا میده که یگو کسوره از مشرکین نقصان نرسنده. مگه نزدیک رفتم در اندازی از خود خون که اونا مثلا صباحا یا مثلا صباحا انعم یا میتر کلمات مگفتن، یا مثلا بعضی از ما که دیدی سلام نمونه، یا انگریزا که مگه های، یا منی خود اسمو مردم دیدی هلو، بجای که سلام کنه سلام علیکم هم اسم خدایا یک ذکر گفته، هم تو یک دوست خوره یک روی داره ولا انسان را بریش دعا کده که خدا تو را سلامتی بیده. بهرحال مختلف ایدمزی انداز که سمایا پیش رسول الله
مثلا بیسی دیده بعضیا چطور مگه منایی که کم خلاصه که است تلنگان است ملنگان یعنی چطوری دزو انداز خاصی از خود خو مثلا گپ میسنه رسول الله مگه توخ ما یک آداب داره منی دینی از خودون خو و چی است وقتی که روی دروی شدی بگی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسعد مگه یه جمله رو ما رو گفت ما گفتم این فطرتی از مایه مطابق ضمیر از ما است از او کلمه از مو کده این کلمه بهتر است مقدمی یک سلام چی ما گا اعلان کدم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. بس دینجی رسول خدا ایره چند کلمه مگه که آیات قرآن مجید است برای شما تلاوت منم یعنی دادن کلمه است منیزی دو دنا آیات کی رسول گرامی کی را مگه یعنی برای مردم مدینه اسعد کی رئیس خزرج است کلان مدینه است استیک هولدر یا لیڈر اسی مردم است یعنی سلام است بر کسانی بر کلانای قوم سلام است کدام کلانای قوم امو کلانای قوم امیقش جرأت داشته باشه که حق را بگه و پذیریش حق داشته باشه امیقش جرأت داشته باشه وقتی که مورا قد یگو کس گپ بسنه قد یگو جای خلاصه کسته مثلا دیسکشن کنه چی درباره محرم چی درباره الیکشن چی درباره زی قوم امیقش غیرت داشته باشه امیقش غیرت داشته باشه باید از مظلومیتی از این مردم بگه امیقدر غیرت داشته باشه باید از عقیده از این مردم اونجا دفاع کنه. لیکن بعض اوقات مومن گرنی سر رتا کده یک روز در یک جای یک میتینگ شد ولی مریخ بوده کلانی مثلا کسی یکو کلانی فوج این آره کوی گدن پیش خون یک دن سر خورتا کده چی مگه ازی خاطر که او را خوشحال کنه مگه ما از ایران بسیار نفرت مونم او مگه ما نگفتم شما از ایران نفرت کنین بابا شما قد ملکی از خود خود مخلص باشین شما ملکی از خود خود دوست داشته باشین قد هیچ کس کینه نداشته باشین قد هیچ کس دشمنی نداشته باشین او چیزی که برای از ما مهم است چیه پاسداری آیین پاکستان او چیزی که برای از ما مهم است چی است پرچم پاکستان سربلند باشه تقدس پرچم پاکستان ای که بزگو کس باید عقیده اسمو را چیت کنه باید رای ازاداری را محدود کنه دیگه دو جایه کس قد هیچ کس هر کسی کی باشه ممکنه بعض اوقات روی دوره والا آدم از خاطر عقیده خو مایا مگه کس امیم سال اونزو گلی ببرین نه بابا این گلی ها بخی تنگ شده تا که مردم مثلا تا میزان چوک موره شما تو خیند آینده جوانا خودون چی تقاضا مونه بابا مصیبت از جنا روت موری روت بسیار ریزه است این روت برای 50,000 نفر بوده وقتی یک دنه کلانی یکو قوم نامی همزو گروهش مایش نمیگرم نه مذهبی شیره نه لا مذهب شیره فقط امیرو مگم که سلام است و کلانای قوم را که یک جرأت داره حق را منگرنه حق را موگه و برای حق کست دتاو مشنه استاده مشنه و اسعد بن زراره امی ترسته یکی از کلانای قومی از خود خواسته مگه ما چطور در گوشای خو پنبه کنم و واپس منه معاشره خو وقتی که برم مردم از ما بگه تو در مدینه اینی خبر بود شخصی در نام رسول الله بود شخصی در این زینام بودک مردم را طرفی الله واحد کسته درو دعوت میداد کم درباره زمو رو بگی چی قصه بودک ما بگم ما در گوش خو پنبه کدم این قسم ما به غیرت نیستم لحاظا کسته این مگه ما واس بنم اما که حقیقت است مگه ما تا که دیدم گبای زی مطابق فطرتی از ما است لحاظا ما اظهار کدم و این جمله ها را رسول خدا می فرمایا که اول چی است که بگین الله وحده لا شریک است یعنی هیچ کس را شریک خداوند عالم قرار ندین این سنگی که شما پرستش مونین خبر اینا که مختلف سنگا را پرستش مکده نام از سنگا منی قرآن آمده گاهی که است نام چی است اوثان است گاهی که است نام اصنام است گاهی که است نام انصاب است انصاب کدام است سنگایی که بیشیب بوده یک سنگای جور مکده دراز خلاصه عجیب و غریب بیشیب یکو شکل خاص نداشته بوده و دویمنه سنگ چی بوده اوثان بوده او ثان فعل فا اوثان بوده
اینا چی رنگ بوده؟ سنگایی که شیپ داشته بوده، مثلا د شکل سگ جور مکده، د شکل انسان جور مکده، د شکل مار جور مکده و اینا رو پرستش مکده. و سیمنه که مثلا بتای زنا بوده د نام اصنام. اصنام جمع صنم است. دیدی امروز که است بعضی جوانا که گانا مانا گوش نه خیال نه صنم چی است. یگو کسر که است اینه میسیجا کده رایی است. قچی گولم مثلا که است رایی کده رایی است. و او را صنم خومگه. صنم در واقع امو چی بوده؟ امو سنگی بوده یا امو بوتی بوده که نه یک شکل هم تیار مکده و او شکل را که است کم زیورالات هم میداده. مثلا من فیلمایی که امروز انڈیا کی جور مونه بعضی خداهای از ناد شکلی یک زن کی مایا در او صورت کی جور مگه اینا را خلاصه اصنام مگفتن. ای مگه یعنی دعوت رسول الله چی است؟ ای گفته اینا بیجان شی است. اسات مگه ما وقتی که غور کدوم بله گواهی راست مگه سنگ مو میتراشی مثلا اون رو که خدای قرار میدی. بعض اوقات اینا چیکار مگه قد گوشت بود تیار مگه یا قد خمیر که است چیکی والا بود تیار مکده ام درای را پرستیش مکده هر غید گوشنا مشوده یر که است مخورده این زمیر زیر جنجور مونه خوب خلاصه ای موحد مشنه. و دویمنه جمله ای که رسول خدا مگه اسعد رو چی است؟ من آیات قرآن است تمام جمله ها. و بالوالدین احسانا یعنی یک از کارهایی که دین اسلام خواسته و فطرت بشری ما میترسته. امروز اگر فرض کن یگو دن بچه ناخلف باشه پدر مادر آزار باشه صبح خودشی که بابا یا مادر تیار مشنه خودشی که است صبح مفهمه ای کاش بچه ما مرا احترام کنه پس دیادی بابی خو میفته ای کاش ما بابی خو را عزت میدادم امروز اینی مرا عزت میداد. پس رسول خدا دویمنه چیز چی میخواه از این مگه و بالوالدین احسانا برای پدر و مادر خو قد پدر و مادر که است نیکی کنو تا میتونی عزت کنو تا میتونی احترام کنو تا میتونی کسی دیلی از اینا را میدان کنو. دیدی یک دن روایت که مداری مگه قلب مومن حرم پروردگاره قلب مومن مثل کعبه اما قلب پدر چی؟ قلب مادر چی؟ تو یک عام مومن را وقتی قلبشی میشکنی در حقیقت کسی حرمت خانه خدا را تو خلاصه کسی پاسداریش نکده. اما قلب مادر چی؟ یک دریای بیکران. قلب پدر چی؟ یک دریای عظیم یک لطف عظیم بیکران است. پس کیسه رسول خدا امر قرآن امر الله چی است برای ازمو شما و بالوالدین احسان برای پدر و مادر خو احسان کنین قد نیکی پیش باین. دیگر رواجی که بوده منی ازو مردم دو زمان چی بودن بعض اوقات از گشنگی اینا کیسه امی اولادای خور قتل مکدن که شما کما بیش میگرین منی پنجاب یا منی سین که فلانی آدم یه سنانی شوش ملاو نشد قچار اولاد قاطی خود خورمانی دریای سین دندخ. رسول خدا چی امر میده؟ ولا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقكم. خدا مگه اولادای خوره از سرس معیشت قتل نکنین مگه رازق ما استم تو را کی گوش نیشتم. آبا و اجداد از خودون خو فکر کنی چی رنگ زندگی کردن بزرگای از خودون خور فکر کنی ده چی سختی ها زندگی کردن زمان عبدالرحمن را بورین مطالعه کنین چی قحطی بر سر اسمو مردم مادن ولی باوجود چی که است متوخ منی امروز که نسل نو است باز اوقات تمام چیز است تمام امکانات است وحشت که در رهی جوان عمرش تیر شده رهی گناه بله گناه که در رهی است چرا عروسی نمونی نداره رواجی تره در رواجه کار نگرین خدا مگه شما عروسی کنین ما خود مکسته اگر بعد ازی تو صحیح عروسی کنی یعنی غیر از محبت به خاطر رضای پروردگار عالم نه محبت فیسبوکی و اینستاگرامی باشه یعنی درست دو دن انسان یک دیگه خوره بیمانای انسان دوست داشته باشه نه ای که دو دن شهوتران کرانه هم باید بعد از مدت مگه جغا گفت عرصی کن معرصی کن نال درو طلاق مشنی نه یعنی شما عرصی کنین ازدواج کنین خدا مگه ما که است ذمه معیشت شما در گردن از ما است اما بشرط که انسان تقوا داشته باشه. یا بعض اوقات پدرها و مادرها رو میگی اولاد تو درو از گناه ها هلاک مشنه جوان شده
هرچی که شما را موگه که مثلا آرسی مرکنین هیچ نمفهمین خالی امیر رو مگین که امروز شنا صبح صبر خانه رو جور کنی صبر مثلا کسی جیش جمع کنی بابا تو اول آرسی کنو از مو پدر و مادر از مو که اول خانه خرید که اول کسی مثلا جیش جور کرد و زمان که سادگی بودن یعنی آرسی کردن 40 سال بعد کار کردن زحمت کردن در زور بازو قد لقمه خالص و حلال یک دن ریزه خانه خریدن خودون چی 40 سال کار کردن نه جیس داشتن نه اولی داشتن نه گاڑی داشتن نه کوٹی هیچ چی نداشتن حال کی نوبت اولاد عایش رسید هر چیز داره یک کمره اضافی هم داره تمام امکانات هم داره ولی کسی بچی خور آرسی نمونه دختر خورده شوی نمیده یک از بنده خدا را کسی مگه هرچی که بابی خورموگم این ریال واقعی است مگه هرچی که پدر و مادر خورموگم که ای شوا بسیار یخ شده الف گرمی های و یخیا بود خو بچیم یخ مونه خیره بلی خود 2 کمبل بیندست صبح شوشی 2 کمبل بری من دخته باز مگم گزاره نموشنه رفته از بازار کمبل الکتریک گرفته ورده بری اسمه خب در چی زبان مثلا ای جوانا ای مثلا بعض اوقات بابا و بچه باید که سمنی قدر فرنگ باشه قدر کلوس باشه که کل که بچه قد بابی خوگه بزده بیتنه بابای زن میخوایم ٹھیک یا مادر خور بگه خب یعنی از این چیزا که سمو باید که ستیر شونی یا مو چیز است که یعنی از ترسی از این که مثلا چون که معیشت نیست اولاد خورد در هلاکت می اندازه بعض اوقات هلاکت بمعنای قتل است بعض اوقات ده هلاکت اینی است که او جوان بالاخره نیاز داره ضرورت داره و ضروریات چی پورا نموشنه یک از ضروریات مهم چی است عروسی است اینقدر صبر مونه بچه 30 ساله شد نکد عروسی شی 35 شد نکد عروسی شی 40 ساله شد دیگه او درون چی او چیز تڑپش نمانده او چیزی که در عمر 22 سالگی 24 سالگی 25 سالگی که یک اوج بود اگر او زمانی عروسی مشود درست کیسه راهنمایی مشود یک موفق پدر کیسه ایتیار مشود اما آوردن از خاطر معاشره از خاطر روزگار ایره در 40 سالگی 45 50 ساله امی چیمین ما در شرط مگم برین منی از مو مردم توخین چقدر دخترها است که اووریج شدن چقدر بچه است که اووریج شدن آرسی شی فقط امزی خاطر آرسی نکد بچیم بار که رفتی قبول کی شدی وقتی که از درخت که دلار کنده رایی کدی ناخون هر جایی اشتیم زو جای ما برای دختر میارم خب این خو نشد مسلمانی این خو نشد راه انسانی پس رسول خدا چی میفرمایا شما که اولاد خود هلاک نکنین از ترس معیشت پروردگار عالم رازق است یک دنه درباره رزق خدمت شما عرض کنم از علامه طباطبایی است علامه طباطبایی مفسر المیزان است و از بزرگ فیلسوف و عارف من تشیع بزرگ مرجع آیت الله خلاصه تیر شدن اینا نقل منه مگر یک روز بسیار گشنگی بود من مدرسه چند روز نان نخوردم تمام چھٹی رفته بود باورچی خانه ام بند بود ما خود ما جیب خرج نداشتم که گو چیز بخورم خلاصه بسیار یک روز گشنگی 2 روز گشنگی آخر که تحمل ما یعنی خلاصه که صبر ما تمام شد آخر آمدم قد امام زمان درد دل کردم گفتم یا امام زمان چطور امکان داره ما آمدم لباس سربازی از تو را پوشیدم مگر طلبه ها چی است جیره خار امام زمان است اونایی که مدرسه میخوانند اینا کی هستند اینا وابسته به امام زمان من ازی شک نکنین علامه طباطبایی باید خلاصه یک گیله یمونه چون که اهل نماز شب اهل دل اهل عرفان بوده خود چی یک امیتر خیال ماید از این چی یه امیتر سوچ من دروازه مدرسه کٹکٹاو مشنی تنا منده دیگه تمام رفته ای منده چوکیدار مدرسه منده یکو کسمای از دروازه یک خلاصه گٹڑی میده پندکی یکو خلاصه اینتر پندکی میده که بو بریره آجیغار بیدی ای چوکیدار میارد که وازمونه توخمونه منیز یک دنه گرم نانسته خلاصه یک عجیب غذای یک عجیب خوشبو داره و یک قطره پیسه هسته بس مگه برو سید را سلام بگی و او را بگی که است از 18 سال است که کی ما تو را تنهایشتم که تو امروز گیله منی
یعنی کی ما تو را تنها اشتم. ای وقتی که پیغام را میده اینان را وقتی که بوی مونه مگه این خوشبوی خاص داره، مزه خاص داره. ای یک دفعه مفهمه که نه ای از عام آدمان نماده، ای دبل مونه دگلی ای طرف موره پایلوچ او طرف موره، اما هیچ کسی نیست. و ما توخ منه که 18 سال چی است ای چی پیغام مرده ده، مگه 18 سال مرا مشنه که ما ای امامه را بری سر خویشتم. پس شما توخ کنین خدایی که کریم را منی سنگ رست میده. درباره حضرت موسی اکثر شما شنیدین، حضرت موسی هم این قدر چرنده درنده پرنده این قدر چیزا است، این قدر انسانات، چطور خدایا تو هر انسان را رزق میدی، هر پرنده را هر حیوان را تو چی رنگ رزق میدی؟ پیش پای حضرت موسی یک سنگ مگه سنگ میده کو، سنگ میده مونه د غول از سنگ یک دنه ریزه کریم است. خدا حضرت موسی را مگه ما رازق انزی کریم هم استم، تو چی خیال کردی؟ پس وقتی که رازق خدا است دیدی مو پلنینگ مونی که اینی کارا مونم برای اولاد خو انتر مونم برای آینده خو اینی بینگ بیلنس مونم تو مونی یک مرتبه دلار تام هایا او تمام بینگ بیلنس ها چیکار مشنه تا او موره. یک مرتبه مثلا دلار بال موره خیلی ها افسوس مونه ای کاش دلار مکدوم. نه بابا قراره که اصل مینتین اثر نظام د دستی کی باشه د دستی پروردگار عالم است. علی علیه السلام من نهج البلاغه می فرمایا عرفت الله بفسخ العزایم، ما خدا را شناختم ازی شناختم که خدا اراده ها را میدمونه. دیده مو اراده منی انزین جبورم تا قبرستان بهشت زینب بورم موری درا اچانک یک دنه دوست میله مشنا مگه چی مونی بیا بور فرش پوینت یک چای بخوری فرش پوینت موری تو منی یک کاری دیگه موشه. یعنی خاص خدا امی بوده کی یعنی کار یعنی رنگ پیش بوره. یک صلوات بخوانین بر محمد و اهل بیت محمد. پس سیمنه چیز که رسول خدا و ای آیات قرآن است ولا تقتلوا اولادکم من املاق یا من خشیت املاق کی خشیت شاید لکای نکده باشم. و چهارمنا نکته ولا تقربوا الفواحش، مگر نزدیکی فواحش نرین. فواحش یعنی کارایی که بدون است، کارایی که مطابق عرف انسانی نیست، مثل ناچ گانا مشنه، مثل زنا مشنه، مثل دختربازی مشنه، مثل بچه بازی مشنه، مگر دنبال از این کارا نرین. مثل نمبربازی مشنه. ممکنه بعض اوقات بازیا از رای خیر دنبال کاری بد بوره، از رای ازاداری دنبال کاری بد بوره که اونا را مثالایشی نمیدم. دمینش یک دنه نکته را خدمت شما عرض منم. امروز خبرین چی خبر است؟ امروز بسیار اوضاع نسل جدید خراب است. تمام را نموگم 100% را نموگم، اگر 20% هم باشه مگی اوضاع خراب است. فرض کو 20% جوانای ازمو امروز د چی مبتلا است؟ امروز 20% جوانای ازمو د عشق فیسبوکی مبتلا است، د عشق اینستاگرامی مبتلا است. نتیجه زینا چی کار مشنه؟ خبری نتیجه چی کار مشنه؟ بعض اوقات این رنگ نتیجه مشنه که دخترها زود بازی مخوره، دخترها زود بازی مخوره. و این بچه قد یک دنه دختر دوستی مونه د کالج تمام خبره که دختر قدنزی بچه تاوبال مشنه د فیسبوک د یک دیگه خو فوتوای خو رای مونه و تمام رازای زندگی خو این نامحرم بریزو نامحرم موگه. و بعض اوقات که سه کار زنا د جای میرسه که نباید برسه. زندگی از دختر را خراب مونه. وقتی که زندگیش خراب مونه امی بچه را مگه دوباره رشته بیا ای برای رشته نموره اون چی نامردی مونه. مگه تو که امی تر قد از ما فیری بودی ممکنه قدگوی دیگه هم که سفیری باشی. پس این رای حل چی است؟ یک رای حل اینی است که پدر د خانه دوست دختر باشه، دوست دختری از خود خوب باشه. د خانه ای که یک دختر تمام رازای خو قد بابا مگه، تمام دردای دل خو قد پدر خو مگه، او دختر تو دمو غلط ترین د فاحشه ترین جایم کسته او دختر اگر بوره او نام پدر خوره او ننگ پدر خوره د خاک نمیسنه. چرا؟ او خبر است که یک پاورفول مرد د نام پدر، سایه پدر یا سایه خلاصه رحمت پدر بر سر یسوع است.
این دختر شما دیدین بعضی از دخترای از موره ماشاءالله در خانده خود مختلف فیلدهای دنیا در تاپ است، ولی باوجود چی قدر مضبوط است، این قدر مضبوط است که از نام خو، از ننگ خو، از ناموس خو که دفاع کرده. الا چه می است که بابه مضبوط، بابه که قچی بسیار فرند است، بابه که لازه لازه دختر خورموگه، دختر ما بابه تو فدای تو شونه، دختر ما بابه تو دل، یعنی بابهشی برای زو که دل خور پیش مونه، بابهشی که برای زو گل رای مونه، بابهشی قد از دختر رو که دوستی انداخته. پس و ایده احساس کمتری مبتلا نی است. بعض اوقات شما تو کنین من یک دن معاشره بعض اوقات مؤمن کرنے که بعضی دخترها قد بعضی بچایی دیگه خوف رفتن، یک ذلتی که اینا مورن چی قد از قوم چی قد از قوم، زنا زنای حرام است، ازرا و حقوقش هم نداره. ٹھیک تو خین یعنی یک از علت چی است؟ اینا ده احساس کمتری مبتلا است، از مهر مادری دور است، از شفقت پدری دور است، برار او را لیفت نمیده، در خانه هیچ کس او را جملات محبت آمیز نگفته، او تشنه از جمله است، هر انسان میترسته. اینما لگه ما ده شرط مگم، اینما ما تمام شما تعریف کنم که ماشاءالله بسیار خیرمند مردم هستین، شما بسیار شجاع هستین، شما ده بهشت مورین، تعریف کنم تمامی شما از ما خوشحال هستین. برعکس امز جمله رو بگم تمامیشم که اظهار تنفر مونین، شاید بله منبر حمله کنین. چرا؟ یعنی خلافی از او چیزی که خوبیایی که شما میخواستین ما حرف زدم. پس یک دنه انسان نوجوان چی دختر باشه چی بچه باشه، اینا باید دوست اولیش کی باشه، پدر و مادر خودون چی باشه. وقتی که اینا را تمام و ارزش های دوستی ملاو شد، اینا هیچ جای نموره. و مری خواهرا مگم، خواهرا و میتر بچی برای بچهای جوانا اگر خدا نخواسته یک جای گرفتار شدین، چی دختر باشه چی بچه باشه، عمرای مثلا 14 15 16 17 ساله کی تارگت همی عمره است، چی دختر باشه اگر یک جای بلیک میل شدین، یک ریزه خرابکاری غلطی شما شد، ازو که بورین بسیار کار که است کلان شونه، ازو بعد بابی خور بگی، روز اول قد بابی خوب بگی، روز اول که است قد مثلا برار خوب بگی، روز اول قد اونایی که اهل شوهر هستن قد شوهر خوب بگه، تاکه ای کار که است دجای نکشه که دختر بیچاره که است بالکل که است از زندگی ساقط باشه. اولا با بلیکمیل شده رهی است، اینا صرف اشاره مونم، این جزئیاتی است که بسیار افتضاح است من معاشره اسمو. از اون لبا بلیکمیل شده رایی است، از این لبا که است گبای خو نقد بابی خو گفته میتونه نقد برار خو، اونمو قدر که است دختر خوره بچهای خوره شما جرأت داده بیتنین که هر رنگ گپ خوره، حتی غلطی خوره بای قدستو بگه و تو غلطی زور سالف کنی و غلطی زور که است برایشی یک رای حل پیدا کنی، نه که مثلا که است ور خود و سمام اول رسوای دو جهان کنی. پس ای چهارم نقطه بودن که ولا تقربوا الفواحش ما ظهر فيها و ما بطن، یعنی دنبال کارای غلط نرین، کارای دو نمبر، چی ده جمع باشه که مثل بعضی ها سری عام شراب مخورن، چی کسه ده تنهایی ده خلوت کسه دنبال گناه ها باشه. رسول الله کسه رما نمونه ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، یعنی بیگناه یعنی قتل عام را بند کنین. دیدی بعض اوقات که است چی است، یعنی در ریزه گپ چاقو را بدر که زد، یک دانه جوان را زد، یک بیگناه را کجا کدک، یعنی طرف قبرستان رایی کدک. از این کار رسول خدا منع مونه، این رسول الله تمام را منع مونه، ریاست را منع مونه، حکومت را منع مونه، عوام را منع مونه که بابا بیگناه انسانا را قتل عام شی بند کنین. گاهی در نام مذهب، گاهی در نام سیاست، گاهی در نام قومیت، گاهی که تخمنی جنگ سندی و اوغو شروع شده، گاهی که شیعه و سنی شروع شده که اکثر از اینا پشت پردهشی چی است؟ شیطانا ششته، انسانای قدرتمند ششته که از این چیزا اینا را رسول الله درو منع مونه. و ششم نکته ولا تقربوا مال الیتیم، مگر نزدیک مال یتیم نرین، یعنی مال یتیم را نخرین. کسی که مال یتیم را مخوره مثل ازی است که درو د شکم خو آتش می اندازه. شما مال یتیم را بخورین
این ازول با از یک راه دیگه از یک دروازه دیگه به در مشنه. و دیگه نکتهشی لا تکلف نفسا الا وسعها. خداوند عالم هر انسان را مطابق ظرفیت چی او را که است ذمه داری میده. هیچ وقت که است خدا از مو از تو یعنی از طاقت مو زیاد خدا از مو کار نخواسته. اما کسی که طاقت داره مطابق امزو از مو خداوند عالم چی خواسته؟ وظیفه خواسته، ډیوټي خواسته، کار خواسته. و دیگه نکته و اذا قلتم فعدلوا. وقتی که گپ زدی منی گپ تو چی است حق باید رعایت کنی، ولو د نقصان تو باشه، ولو د نقصان بچی تو باشه، ولو د نقصان خانه والای تو باشه، تو حق را باید حرف کس حق را باید تو کس بینگرنی، خود خور کور ننگرنی. چون که آزره ما استه لحاظا ما قدسی ساعت میدم پس اوچم تو مسلمان نی استه. چون که مثلا کس برار ما استه و طرف مقابل ولو کس مثلا او مظلوم باشه ما قد برار خود ساعت بیدم مگر تو کس از دایره اسلام خارج استه. و آخری نکته به عهد الله اوفو، یعنی قد خدا که عهد کدین وفا به عهد انسان داشته باشه. وقتی که اسعد ای خزرجی اسعد بن زراره ای جمله ها را از رسول الله میشنوه، رسول خدا را خلاصه اقرار به رسالت و وحدانیت پروردگار عالم مونه و رسول خدا را پیش یک ریکوست مونه. یا رسول الله ما مدینه مهرم قد از ما یک دنه معلم قرآن رای کنو و رسول خدا قد ازی مصعب ابن عمیر رای مونه. مصعب ابن عمیر انشاءالله بیان مونه که در جنگ احد شهید مشنه. در جنگ احد رسول الله 3 دنه کماندر داره. یک حمزه سید الشهدا است که در شهادت میرسه در جنگ احد و دویمشی علی مصعب ابن عمیر است که در شهادت میرسه و سیمنه علی مرتضی علیه السلام است که خلاصه تا آخر از جان رسول الله از میشن رسول الله علی مرتضی علیه السلام دفاع مونه. انشاءالله از خدا امیر دعا منی که پاک پروردگار عالم تمامی ازمور توفیق حج بیت الله اونایی که رفتن خدا قبول کنه، اونایی که نرفتن انشاءالله که است تمام ازمور بار بار خلاصه ای سرزمین واهی را انشاءالله قد معرفت نصیب کنه. امروز روز اول محرم بوده. یک دو جمله ذکر مصیبت یاد منیم از شهدای کربلا عجیب است. موری امشب یک جمله یاد منی از حبیب ابن مظاهر، یکی از شهدای کربلا است در نام حبیب ابن مظاهر. حبیب ابن مظاهر عمرش از 70 سال بال است که بعضی جاها مگه 75 سال است. حبیب دوست امام حسین علیه السلام است، رفیق امام حسین علیه السلام است. وقتی که امام علیه السلام در کربلا رسیده، امی که امام علیه السلام از مدینه حرکت کرده تا در کربلا رسیده، امام علیه السلام مختلف افراد را که است خط لکایی کرده. گای مسلم را خط لکایی منا، مسلم ابن عقیل را، گای هم مختلف افرادا. یک زنا حبیب ابن مظاهر است. حبیب در کوفه است. شبانه یعنی شب تایم است در دیست حبیب این نامه امام حسین میرسه. توخین مو از شما همیشه مگی خدایا مورا از یاران امام زمان قرار بده، مورا از سربازان امام زمان قرار بده. خبری باید چی رنگ برای امام زمان خو آماده باشی. خط دست حبیب رسیده دیگه. حبیب تمام خواب و خیال را جلیت مونه، فورا رایی شده. نه از خلاصه از زن و بچه مشورت مونه، نه از قوم و قبیله مشورت مونه. حبیب مای د بازار درای خو کی را منگرنه، مسلم ابن اوسجه را منگرنه و مسلم ابن اوسجه را مگه خد مولا آماده. مولا مورد کربلا خواسته. تو خنین معرفت را تیار بودن برای امام زمان را از مسلم ابن اوسجه یاد بگیرین. مسلم ابن اوسجه همو که در بازار برای خرید رفته بوده، هر کاری که داشته بوده خلاصه قصرپایی اگر بگی بخولی از مو قصرپایی امزون جرایی مشنه. قد حبیب ابن مظاهر و خودون خورد در کربلا میرسن.
تقریبا ششوم محرم است که حضرت زینب یک سوال مونه، مگه یا امام حسین روز اول که حور قد لشکر خورای از ما رو کردن، اینا حدود 1000 نفر بودن، اینا جمع شدن اینا ده هزاران نفر رسیدن، قریب 20,000 نفر لشکری از اینها رسیدن. از امام حسین سوال مونه، برادرم حسین آیا کسی نیست که ده من لشکری از ما باید؟ آیا کسی نیست که ده یاری از ما باید؟ خبر امام حسین خوش خبری میده حضرت زینب را، یا زینب تو باید صبر داشته باشی، خواهرم زینب امروز دودن از سپاهی از ما مایه، اونا من لشکر از ما است، یک مرتبه تخمونه از دور دودن سوار مایه. امام حسین صدا میزنه، مرحبا به انصار حسین، مرحبا به حبیب ابن مظاهر. زینب خوشحال است که من سپاهیای از ما اضافه شده، با این ما هم خودون خور دمی جای برسنی که امام زمان ما را بینگرنه، اظهار خوشحالی کنه. باز اوقات امیر بگه خدایا شکر دزی زمینی، دزی روی زمینی، دزی سر زمینی هر طرف گناه و تاریکی است، در اینجا انسانهای پیدا میشه که اینا تمام عهد از اینا، قول از اینا، گفتار از اینا خالصانه و مخلصانه برای یوسف زهرا است. یعنی ما یک رنگه باشی که امام ازمو مورد بخواهد، امام ازمو اموتر که خودش فرموده به طور خاص در یاد ازمو باشه. الله اکبر. وقتی که این دو سوار را منگرنه، وقتی که دو سوار را منگرنه، زینب کبرا را خوشخبری مونده، سپاه حسین میرسه، تا حبیب 70 ساله میرسه. وقتی حبیب و مسلم نزدیک رسیده، امی که منگرنه امام حسین عباس علمدار در استقبال حبیب آماده. یک مرتبه حبیب خود خلا از مرکب در زمین انداخته، صدا بزن خدایا حبیب لایقی از زیر نداره که امام زمان شده استقبال شوایا. امی که نزد امام حسین آماده، امام حسین حبیب را در آغوش گرفته. خبر این حبیب را چی پیغام میده؟ حبیب را امی پیغام میده، ای حبیب اموتر که نام تو حبیب است، تو حبیب حسینی، خواهرم زینب تو را سلام رسنده. الله اکبر. تا سلام را شنیده حبیب زار و قطار گریه کده. دیگه حبیبی که پیرمرد است، وقتی روز عاشورا شده عمر سعد چی گفته؟ این حبیب را خما میشناسم، یک ضعیف است اما مانند یک جوان جنگ مونه، مانند یک جوان رجز میخوانه. بس خدا نصیب کنه این لحظه را. بعضی از شهدای کربلا این رنگ بوده، وقتی که در زمین افتاده اینا را امام حسین در آغوش گرفته. یکی از اونا حبیب ابن مظاهر است. میخواین شما هم ما هم یک رنگ باشی، وقتی جان بدی، وقتی لحظه احتضار از ما باشه. خدایا امی قسم خواهی ای چشمای گناهکار از ما به جمال یوسف زهرا منور شونه. دیگه حبیب از خدا چی میخواهد؟ آخرین لحظه در رکاب امام حسین است. بدن حبیب پر از زخم نیزه و شمشیر است. حبیب در زمین افتاده صدا میزنه، علیک منی السلام یا ابا عبدالله. تمام خوشحالی حبیب امی است
که در رکاب امام حسین جان داده، اما حبیب انتظار ازیر نداره که دیگه در آغوش امام حسین جان بده. یک مرتبه حبیب چی نگاه مولا، لحظه احتضار است، لحظه جان کنی است. یک مرتبه حبیب نگاه مولا در آغوش امام حسین، چی مولای مهربانا ای مردم دنیا، اگر حبیب را نمیشناسین بشناسین، انا حبیب ابن مظاهر امیر حسین ونعم الامیر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد ای مجالس ها را، ای شرکت ها را، ای گریه ها بر حسین را ذخیره قبر و قیامت از ما قرار بدی. خدای تمامی از ما را عاقبت بخیر بگردان. خدای تمامی از ما را کربلایی قرار بدی. خدای تمام بیمارها را، ملتمسین دعا را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. تمام اسیران امامیه را رهای عطا بفرما. تمام مسافرین را سفرش بی خطر بگردان. خدای اونهایی که به اولاد هستند اولاد صالح عطا فرما. جوانای پسی بخت و خوشبختی نصیب بفرما. خدایا از جمع از مردم از ما فقر و تنگ دستی را، بی حیایی و بی دینی را دور فرما. خدایا دشمنان دین را، دشمنان عزاداری را، دشمنان ملک و ملت از ما را خدایا ذلیل و رسوا بگردان. خدایا در ظهور امام اثر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی از ما راضی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا، علما، اساتید ذوی الحقوق گذشتگان از این جمع. الفاتحه مع الصلوات.